و نخست میبینیم که در 15 دقیقه دیگر کدام موضوعها پیشنهاد میشوند. وظیفه نو و بالاتر یکی از تشبسکاران بالوروی نرخ اینترنت در تاجیکستان به مقام معاون رئیس دستگاه اجرایی پرزیدنت تعیین شد. گرانی اینترنت یک ارتش بزرگ مهاجران تاجیک را از یگانه وسیله معاشرت با پیوندان در وطن و گروه نابینایان را از آموزش محروم می کند. ما ببینیم که نظام تعلیمات فاصلوی خود تمام درس ها با واسطه اینترنت میگذرد. در همسایگی با خط سیاه و یا فشار بالای مطبوعات ادامه دارد. تاجیکستان امسال از روی معیارهای رعایت آزادی بیان بهای بد گرفت. 2 سال اخیری که من در محرر هفته‌نامه آزادگان بودم، هفته ای نبود که یگان مقامات قدرتی ما را دعوت نکنند. امروز رئیس جمهوری تاجیکستان با صدور چند قرار در بعضی از نهادهای دولتی تغییرات کادری به عمل آورد. از جمله خورشید اسماعیل زاده از مقام معاون رئیس کمیته انداز آزاد شد. با قرار دیگر خیرالدین حکمالدین زاده معاون وزیر مدافع عاید به عقبگاه تعیین گردید. امام علی رحمان همچنین عبدالکریم عبدالعلیم زاده معاون اول رئیس کمیته معماری و ساختمان را به نفقه فرستاد. از تغییرات کادری نهاد تشبسکار بالا بردن نرخ اینترنت در تاجیکستان هم در کنار نماند. میرزا نبی خالقزاد تفصیلات می‌دهد. امروز 23 اپریل با فرمان رئیس جمهوری تاجیکستان رئیس خدمات ضد انحصاری تاجیکستان سعدی قادرزاده از وظیفه‌اش برکنار کرده شد و به جای او اکرام‌الدین ولیزاده کارمند مسئول اداره تاجیکستاندرد منصوب شد. اکرام‌الدین ولیزاده اصلا مسئول بخش حمایت از حقوق‌های استعمال کنندگان در اداره تاجیکستاندرد فعالیت داشت. حالا رئیس خدمات ضد انحصاری تاجیکستان که برکنار شد با یک فرمان دیگری پرزیدنت تاجیکستان و معاون رئیس دستگاه پرزیدنت تاجیکستان تعیین کرده شد. در همین روزهایی که این تعیینات صورت میگیرد نرخ اینترنت در تاجیکستان در هفته گذشته بالا برده شد و خدمات ضد انحصاری تاجیکستان یکی از مسئولان این پیشنهاد و این اقدام بود. اما نمایندگان خدمات ضد انحصاری تاجیکستان امروز در ادارهشان هنگام صحبت به ما گفتند که این تغییرات کادری هیچ ارتباطی به مسئله بالا رفتن قیمت اینترنت در تاجیکستان نبوده است و یک تغییرات معمولی است، چون که گفته می شود که بعد از همین فرمانی که رئیس خدمات ضد انحصار برکنار کرده شد دفعتا با فرمان دیگری رئیس جمهوری تاجیکستان و با وظیفه دیگری مسئول کشور یعنی که معاون سردار دستگاه پرزیدنت تاجیکستان تعیین کرده شد. در ادامه موضوع داغ اینترنت قرار پرسر و صدا و سربحث 31 در تاجیکستان میتواند دهها جوان نابینا را از چشمان صنعی و صدها طفل تاجیک را از دیدار هر روزه پدر و مادران مهاجر خود محروم کند. اینترنت به زندگی این قشر رنگ دیگر بخشید و بالا رفتن نرخ آن بیشتر از همه همین گروه را نگران کرده است. سرانگیز نوروشو و شادمانی یتیم در این باره گزارش دارند. برای فیروز شمسیدینوف که از قوه بصیره محروم است اینترنت در حالتهای ضروری نقش چشم را اجرا می‌کرد. توسط برنامه‌های مخصوص از اینترنت او می‌تواند رنگ‌ها را فرق کند و هر موادی برایش لازم را سری وقت معین نماید. غیر از آنی که برنامه‌های آوازی هستند تمام عملیات تلفن و کامپیوتر را برای نابینایان دسترس می‌گردانند. همچنین برنامه‌های یاری رسان هستند. بیمه ایس از برنامه‌های دوست داشته فیروز در اینترنت است. طریق این برنامه او می‌تواند خودش تنها به راه براید و سمت حرکت و علامت راه را معین نماید. Is he a crosswalk? اینترنت برای اکثر همتایان دانشجوی فیروز هم محض برای دسترس کردن موادهای درسی مهم بود. حالا آنها میگویند با 180 سومونی که نفقه میگیرند دیگر نمیتوانند برای خود اینترنت بخرند. ضرر این بیشتر به آنان میره، به آن شخصان دارای معیوبیت میرسد که طریق تعلیمات فاصلوی که نظامی نو است در جمهوری تاجیکستان ضرر این به آنها بسیار میرسد بالا روی اینترنت، چون که شما ببینید که نظام تعلیمات فاصلوی خود تمام درس ها با واسطه اینترنت میگذرد.
برای گروهی از نوبینایان اینترنت اگر چون یک وسیله برای دیدن چیزی خدمت میکرد، برای یک ارتش بزرگ مهاجران تاجیک این توری جهانی یگانه وسیله دیداری همسر و فرزند و والدان سالمندشان در تاجیکستان بود. عبدالرحیم سفرزاده یکی از پدران مهاجر است که سال 2017 با ارسال یک نامه به عنوان وزیر معارف تاجیکستان خواستند برایشان اجازه دهد تا طریق اسکایپ یا ایمو در مجلس های مکتبی فرزندان خود اشتراک کنند. اما حالا این مهاجران از آن نگرانند که اکنون با بالا رفتن نرخ اینترنت دیداری هر روزه آنها با فرزندان و نزدیکان محدود می شود. نرخ گرانی اینترنت امروز با جای رسید که دیگر مهاجران از قیمتی این نوع از قیمتی این استفاده اون کمی برند و تربیت فرزند هم برای اونها مشکل می شود. بعد تلاش های بی نتیجه برای پایین بردن نرخ استفاده از اینترنت در شبکه های اجتماعی، فعالان جامعه تصمیم گرفتند با یک مراجعت نامه دست جمعانه به رئیس جمهور و دادستان کل مراجعت کنند. شام 22 اپریل دوام 2 ساعت در مراجعت نامه بیش از 200 نفر امضا گذاشتند. امیدواریم که پرزیدنت همون نقطه اخیری رو بر همین بلندشوی نرخ اینترنت می‌دونیم. با یک قرار هماهنگ شده مقامات نرخ استفاده اینترنت موبیلی گران شد، ولی نرخ اینترنت ناقلی به تغییر ماند. مسئولان دولتی سبب گرانشوی را کمبود درآمد بودجه و هم زیان‌آور بودن تلفن‌های موبیلی به صحت انسان گفتند. ضمناً چند لحظه پیش خبر رسید که دانشجویانی را که در زیر مراجعتنامه به پرزیدنت برای پایین بردن نرخ اینترنت امضا کردند تهدید نمودند که از دانشگاه اخراج می‌شوند. نزدیکان یکی از این دانشجویان میگوید صبح امروز در دانشگاه سلاویانی در یک جلسه رهبریت فاکولته این دانشجویان را سرزنش و تهدید به خارج کرده است. بر علاوه از دانشجویان خواستند درباره تشکیل کننده این اقدام به آنها معلومات بدهند. رو می‌رویم به موضوع دیگر. تصمیم بنیادی نیروگاه برق و آب در گرجستان ساکنان ناراضی را در مقابل کارمندان پلیس قرار داد. بعد مذاکرات با اعتراضگران وزیر کارهای داخلی گفت که نیروگاه برق و آب خداری 3 تنها در صورت روزگی 90% ساکنان وادی پندکیسی ساخته می شود. ادامه موضوع از اسکندر خواجه‌میرزاده. روز یکشنبه در وادی پنکیسی گرجستان برخورد پلیس با ساکنان محلی به قید گرفته شد. اعتراضگران که مخالف بنیاد نیروگاه برق و آب در این وادی می باشند، پلیس را سنگسار نمودند و پلیس با گاز اشک‌آور و تیرهای رزینی به آنها پاسخ داد. 10 نفر از هر دو جانب جراحت برداشتند. وزیر کارهای داخلی گرجستان گیورگی گخاریا و یک چند منصبدار دولتی به مکانی برخورد رفتند. ساکنان پنکیسی مخالف بنیاد نیروگاه برق آبی خدار 3 می باشند. به گفته آنها این ساختمان به محیط زیست تأثیر منفی رسانده آنها را به کوچبندی از زمین بابایی وادار خواهد کرد. ساختمان نیروگاه می بایست در ماه مارس سال 2018 آغاز یابد، ولی از سبب اعتراضها به تأخیر افتید. اخیراً کار در ساختمان شروع شد و همزمان با آن اعتراضها نیز آغاز یافتند. بینندگان عزیز، رقم مخصوصی ما در وایبر و واتساپ همانا در خدمت شماست. اگر می‌خواهید خبر و عکس العمل شما در برنامه خبری رادیو آزادی نشر شود، پس با ما تماس بگیرید. شماره تلفن ما +420 724 056 681 است. در صورت دریافت خبر، عکس و یا ویدیو ما با شما حتما تماس می‌گیریم و جزئیات را می‌پرسیم. سازمان خبرنگاران بدون مرز در گزارش سالانه خود تاجیکستان را در قطار کشورهای سرکوبگر آزادی بیان جای داد. در رده‌بندی امساله سازمان تاجیکستان چندین زینه پایین رفته است و در بین 180 کشور در مقام 161 قرار گرفت. تاجیکستان حالا در روی خط سرخ است و در همسایگی با خط سیاه. گزارش تلویزیونی نستایشی وریمه را کلمرسیتا تقدیم می‌کند. مرتبان رده‌بندی آزادی بیان در سال 2019 هم سبب 12 زینه پایین رفتن تاجیکستان را روشن بیان کردند. مدح از حد زیاد پیشوای ملت یکی از سبب‌های از همه اساسی ذکر شده است. در ادامه افطاریتریسم سیستم، ترس ژورنالیستان از نوشتن حقیقت یعنی خودسانسور و فرار ژورنالیستان از تاجیکستان و نظارت فراگیر دولت در دسترسی ژورنالیستان به سرچشمه‌های اطلاع گفته می شود.
حکومت نظارت بالای مخابرات را تقویت می‌بخشد، در حالی که مسدود کردن سامانه‌های اطلاعاتی و شبکه‌های اجتماعی به طور دائمی صورت می‌گیرد. در سال گذشته 2018 خیرالله میرسیدوف خبرنگار سابق بازداشت شد و نشریه‌های آزادگان و پیک از چاپ ماندن و سانسور به اینترنت نیز راه یافت. محرر سابق نشریه و سامانه بسته شده آزادگان با همه دلیل‌های آورده سازمان خبرنگاران بدون مرز موافق است. دوام 2 سال اخیر که من در محرر هفته‌نامه آزادگان بودم، هفته نبود که یگان مقامات قدرتی ما را دعوت نکنند. خلاصه به کار خلل میرساند. بسیار موضوعها را میگفتند که مثال ما باید بررسی نکنیم، باید ننویسیم، مثل همین. خلاصه این به همه معلوم است که فشار وجود داشت و حالی هم وجود دارد. در شورای وسایط اخبار عامه تاجیکستان هم با خلاصه های این گزارش راضی هستند. در شورا میگویند که توجه اساسی باید به مشکل دسترسی ژورنالیستان داده شود. حالا برای جواب گرفتن به سوالها و مصاحبه انجام دادن با منصبداران همه سطح‌ها به طور خطی باید مراجعت کرد و این مراجعت ها تا 30 روز بررسی می شوند. در اکثر حالت منصبداران جواب ناپوره می دهند و یا دعوت ژورنالیستان را کاملا نادیده می گیرند. اگر کار سخنگویان وزارت و اداره ها را بها دهیم، بجز از وزارت کارهای داخله من دیگر سخنگوی یگان نهادی را به یاد آورده نمیتوانم که با تشبث خود برآمده به مطبوعات معلومات دهند. حتی تجربه برآمدن به وسایط اخبار عامه وجود ندارد. نه همه رسانه ها مشکل دسترسی به اطلاع و فشار از جانب حکومت را دارند. رهبر یگانه گازیته همه روزه امروز نیوز برای مثال با هیچ یک از دلیل‌های گزارش موافق نیست. من آرزو دارم که آزادی بیان در کشور ما رعایت شود و کشور ما در رده‌بندی آزادی سخن مقام شایسته داشته باشد. تاجیکستان در منطقه به اصطلاح سرخ رده‌بندی گزارشگران بدون مرز در برابر قزاقستان و ازبکستان و لیبیا قرار دارد. تاجیکستان را از منطقه سیاه که در آن کوریای شمالی، ترکمنستان و چین قرار دارند همگی یک زینه جدا می‌کند. با نظرداشت افزایش فشار بر رسانه‌های مستقل، کارشناسان میگویند که کشور میتواند سال آینده بر روی خط سیاه وارد گردد. کمیته حفظ محیط زیست تاجیکستان از اول ماه می به پاکاری پرتوگاه‌های زرخیمیکات‌های دهات خطلان می‌پردازد. این انبارها در 5 گکتار زمین جماعت هلالی نویه خراسان جای گیرند. جماعت مذکور از چند دهه عبارت است و بیش از 1000 نفر در شرایط خطرزا زندگی می‌کنند. تنها در دهه اچی زمان شوروی مکانی 372 انبار زهرهای کیمیاوی بود که عمدتاً در ساحه کشاورزی استفاده می‌شدند. حکومت محلی با آنکه می‌دانست این مکانها برای زندگی مساعد نیست، به اهالی محض از همینجا زمین داد. سال قبلی ما از تاو لابراتوری بزرگ آدم‌ها را دعوت کردیم و اومدن تحلیل را گرفتن بردن و این تحلیل تیار است و یک هفته بعد این نفرات وارد تاجیکستان میشن و ما با تازه کردن یکی از قطعه‌های بیشتر زهرآلود گردیده، آلوده گردیده این اویکمر، این جماعت هلالی است در ناحیه خراسان به این چیز مشغول می شویم. مقامات میگویند حالا در سراسر تاجیکستان 68 قطعه موجود است که در آنها بیشتر از 1300 تن زهرهای کیمیاوی محفوظند. این زمین‌ها در پی تحلیل بانک جهانی و برنامه خوراکواری و کشاورزی سازمان ملل آشکار شده است. شام دیروز در منطقه مرزی واروخ اسفره و اقصای بودکان میان ساکنان ماجرا برخاسته است. جانب‌ها یکدیگر را به سر زدن این تنش متهم می‌کنند. همزمان مقامات مرزبانی اسفره و بودکان از احتمال بزرگتر شدن مناقشه جلوگیری کردند. تا پایان برنامه امروز چند ثانیه دیگر باقی مانده است. اگر می‌خواهید گزارش‌های بیشتر از این را تماشا کنید، پس به آزادی ویدیو کانال ما در یوتیوب ابونه شوید. فردا من شما را با نوید بامدادی صبح پر وقت منتظر میشم. تا فردا، خدا نگهدار.